قرار ما تو دل شب، جایی که رویاها شروع میشن و مرزهای زمان و مکان از بین میرن. با من بیایید به دنیای قصه هایی که سالها منتظر بودن تا شنیده بشن. به لالالند خوش اومدین. وقتتون بخیر. من آرش کاویانی هستم و اینجا تو فصل دوم لالالند براتون قصه میگم. قصه هایی از سرزمین های دور و نزدیک، قصه هایی که هر کدوم برامون پر از درس های زندگی هن. لالالند یکی از پادکست هاییه که ما تو راوی میسازیم. تو کپشن اپیزود لیست تمام پادکست هایی که ما میسازیم هست و میتونید از اونجا به همشون دسترسی داشته باشید. یادتون نره ما رو به دوستاتون معرفی کنید و برامون کامنت بذارید. قصه امروز ما اسمش هست شاهزاده خوشحال، نوشته اسکار وایلد. اسکار وایلد متولد 16 اکتبر 1854 توی دوبلین ایرلند. خانواده‌اش از طبقه مرفه و روشنفکر جامعه بودند و منطقاً باید عاقبت خوبی می داشت، اما خیلی عاقبتش خوب نبود. پدرش پزشک معروفی بود و محقق حوزه سنت و فرهنگ ایرلندی هم بود. مادر هم جین وایلد شاعر و فعال سیاسی بود. از همون بچگی ادبیات و شعر و شاعری تو خونشون جاری بود و همین موضوع باعث شد اسکار علاقمند بشه و نبوغ و علاقش به ادبیات رو تو دوران نوجوانی به نمایش بذاره. برای کالج تو رشته ادبیات کلاسیک تحصیل کرد و همون موقع با فلسفه زیبایی شناسی آشنا شد. این فلسفه میگه که هنر فقط باید برای زیبایی خودش وجود داشته باشه، نه برای اخلاق و سیاست. بعدش با بورسیه وارد آکسفورد شد و اونجا شاگرد یه فیلسوف و یه منتقد هنر شد که این دو نفر خیلی رو سلیقه هنریش تأثیر داشتن و بهش مسیر دادن. به خاطر پوشش و طرز فکر متفاوتش تو آکسفورد بین دانشجوها خیلی معروف شد. کت‌های بلند مخملی میپوشید و روی یقش گل سوسن میزد. بعدن اسکار وایلد نماد دندی شد. دندی به مردی میگن که بیش از حد به ظاهر و لباس و رفتار و آداب اجتماعی خودش اهمیت میده و از طریق سبک زندگی شیک و نگاه فلسفی به زیبایی خودش رو از دیگران متمایز میکنه. دندی یه جورایی نماد مردیه که میخواد با زیبایی و فرهنگ و ظرافت علیه زشتی و بی‌سلیقگی و ریاکاری جامعه شورش کنه. افرادی که دندی محسوب میشن یه ویژگی‌های خاصی هم دارن. اول از همه این که زندگی رو مثل یک اثر هنری میبینن و حرفشون اینه که زندگی باید تقلیدی از هنر باشه، نه اینکه هنر تقلیدی از زندگی. خیلی حرف سنگینی، دقت کنید بهش. زندگی باید تقلیدی از هنر باشه. ویژگی دیگه شون اینه که در برابر اتفاقات و هیجانات یه خونسردی و بی‌تفاوتی کنترل شده شدیدی دارن. همیشه تلاش میکنن توی ظاهر و رفتارشون کمالگرا باشن و اصلاً شبیه توده مردم نباشن. معمولاً المان‌هایی مثل لباس‌های فاخر و عصای زینتی و گل تو یقه نماد ظاهری دندی بودنه. واسه خودم شنیدن این کلمه خیلی جالب بود و وقتی بهش رسیدم تصمیم گرفتم بیشتر در موردش بخونم و همه این توضیحاتی که دادم حاصل تحقیقات من در مورد این کلمه بود. به نظرم صحبت کردن در مورد اسکار تو این اپیزود تا اینجا کافیه. تو اپیزودهای بعدی که از اسکار وایلد قصه بخونیم در مورد ادامه زندگیش صحبت میکنیم. بریم که قصه‌مون رو شروع کنیم. شاهزاده خوشحال. شاهزاده خوشحال در بالاترین جای شهر بالای ستون بلندی ایستاده بود. سراپا زرندود با برگ‌های نازک طلا. به جای چشم 2 یاقوت کبود روشن داشت و یاقوت سرخ درشتی روی قبضه شمشیرش می‌درخشید. همه همیشه ستایشش می‌کردند. مثلا یکی از اعضای شورای شهر که می‌خواست به داشتن ذوق هنری مشهور شود می‌گفت: شاهزاده خوشحال درست به اندازه بادنمای خروسی زیباست. و بعد بلافاصله به حرفش اضافه کرد: فقط به اندازه بادنمای خروسی مفید نیست. و البته برای اینکه مردم او را ناعملگرا حساب نکنند آن جمله را اضافه کرد که در واقع ناعملگرا هم نبود.
من یه توضیح بدم. خودم وقتی این بادنمای خروسی رو خوندم متوجه نشدم چیه، ولی اگه تو کارتونا توی مزرعه ها دقت کرده باشید یه چیزی روی سقف خونه ها میذاشتن که یه به علاوه طور بود و روش یه خروس بود و جهت باد رو مشخص میکرد. به اون وسیله میگن بادنما. برگردیم به قصه. مادری معقول به پسرش که گریه میکرد و توقعات عجیب از او داشت گفت: چرا از شاهزاده خوشحال یاد نمیگیری؟ شاهزاده خوشحال هیچ وقت برای هیچ چیز گریه نمی کند. مرد ناامید و غمزده‌ای که به آن تندیس شکوهمند خیره شده بود گفت: خوشحالم تو دنیا یه چیزی هست که حسابی خوشحاله. پسرهایی که صدقه جمع‌آوری می‌کردند و تازه با لباسهای شق و رق از کلیسا بیرون آمده بودند با نگاهی به مجسمه گفتند: شاهزاده خوشحال درست مثل فرشته هاست. کشیش اخمی کرد و پرسید: از کجا میدونید؟ مگه شما فرشته ها رو دیدید؟ بچه ها جواب دادند: خب تو خوابمون که دیدیم. کشیش اخم خود را تلختر کرد زیرا به بچه ها اجازه نمیداد خواب ببینند. یک شب چلچله یا پرستوی کوچکی بالای شهر پرواز میکرد. دوستانش 6 هفته پیش به مصر رفته بودند و او جا مانده بود. آخر او عاشق زیباترین نی رودخانه شده بود. آقای چلچله آن خانم نی زیبا را در اول بهار دیده بود. وقتی در طول رودخانه دنبال شب‌پره بزرگ زردی پرواز می‌کرد، چشمش به نی افتاد و آنقدر از خانم نی خوشش آمد که ایستاد تا با او حرف بزند. چون می‌خواست حاشیه نرود و زود برود سر اصل مطلب، به نی گفت: اجازه میدین من عاشقتون بشم؟ نی تعظیم کوتاهی به او کرد و در نتیجه چلچله دورش پرواز کرد و بال خودش را به آب زد و دایره ایجاد کرد. این ابراز عشق چلچله در سرتاسر تابستان ادامه داشت. چلچله های دیگر به هم می گفتند: چه خاطرخواهی مسخره‌ای، اون خانم نی پول و مولی هم که نداره، یه عالمه هم قوم و خویش دورشو گرفته. و در واقع آن رودخانه نیزار و پر از نی بود. به هر روی با رسیدن پاییز چلچله ها همه پر زدند و رفتند. بعد از رفتن آنها چلچله ما احساس تنهایی کرد و رفته رفته از عشقش هم دلزده شد و به خودش گفت: این خانم یک کلمه هم با من حرف نمیزنه. میترسم از اون شهرآشوبا باشه که عاشقای خودشونو در به در میکنن. تازه با باد هم یه سر و سرایی داره، چون هر وقت باد میاد شروع میکنه به تکون خوردن و اشوه فروختن. و در واقع همین طور هم بود. هر وقت باد می آمد خانم نی به باوقارترین وضع شروع می کرد به ادای احترام کردن. قبول دارم که این خانم نی پابند خونه است و دوست نداره جایی بره، اما من عاشق سفرم و هر کیم زنم میشه باید دنبال من بیاد و عاشق سفر باشه. چلچله سرانجام پیش نی رفت و به او گفت: میای با من از اینجا بریم؟ اما خانم نی سرش را تکان داد. او موجود ریشه‌دار و با اصل و نسبی بود و علاقه ناگسستنی به خانه اش داشت. من دارم میرم. تو عشق منو به بازی گرفته بودی. دارم میرم مملکت اهرام. خدافظ. و پر زد و رفت. همه روز را پر زد و شب که شد رسید به شهر و با خود گفت: حالا کجا بخوابم؟ امیدوارم تو این شهر امکانات لازم وجود داشته باشه. بعد چشمش به تندیس بزرگ بالای ستون افتاد. فریاد زد: آها، میرم اون بالا، خیلی جای خوبیه، کلی هم هوای آزاد داره. و پر زد و رفت و زیر 2 پای شاهزاده خوشحال نشست. بعد به خود گفت: اینجا تخت خواب طلایی دارم. و نگاهی به اطراف کرد و برای خوابیدن آماده شد. اما زمانی که داشت سرش را زیر بال خود پنهان می کرد تا بخوابد، قطره درشت آبی رویش چکید. چلچله پیش خود گفت: امان از چیزای ندیده، یه لکه ابرم تو آسمون نیستا، ستاره هم دارن چشمک میزنن، اون وقت بارون میاد. آب و هوای شمال اروپا واقعا حال به هم زنه. یادش بخیر خانم نی از بارون خیلی خوشش میومد، اما اینم از روی خودخواهیش بود. و بعد قطره دیگری رویش چکید. چلچله با خود گفت: این مجسمه اگه نتونن جلوی بارونو بگیرن به چه دردی میخورن؟ باید برم یه سوراخ دودکش پیدا کنم توش بخوابم. تصمیم گرفت پر بزند و برود، اما پیش از آن که بال خود را باز کند قطره دیگری رویش چکید. آن وقت سرش را بالا کرد و دید که چشمان شاهزاده خوشحال پر از اشک شده و از صورتش روان است. صورت شاهزاده در نور مهتاب آنقدر زیبا بود که دل چلچله کوچک برایش سوخت. چلچله از مجسمه پرسید: شما کی هستین؟ من شاهزاده خوشحالم. پس چرا دارین گریه میکنین؟ منو حسابی خیس کردین. مجسمه جواب داد:
وقتی زنده بودم و قلب داشتم هیچ نمیدونستم اشک چه معنایی داره، چون که تو قصر بیغمی زندگی میکردم و قصه و ناراحتی اجازه ورود به اون قصر رو نداشتن. روزها با همراهانم تو باغ بازی میکردم و شبها جشنهای باشکوه داشتیم. همه چیز عالی و قشنگ بود. درباری‌ها منو شاهزاده خوشحال صدا می‌کردن و واقعاً هم خوشحال و شاد بودم. یعنی اگه لذت بردن اسمش شادی باشه، من اونطوری زندگی کردم و همونطور هم مردم. حالا که مردم، منو گذاشتن این جای بلند که همه زشتی‌ها و همه غم و غصه‌های شهرمو ببینم. اگرچه قلب من از سربه، اما نمیتونم قصه دار نشم و گریه نکنم. چلچله آروم با خودش گفت: چی میگه؟ مگه این مجسمه کلن از طلا نیست؟ اما چون چلچله خیلی باادب بود، از ذکر این مطلب خودداری کرد. مجسمه با صدای دلپذیر ادامه داد: دورتر از اینجا در کوچه کوچکی خونه محقریه. یکی از پنجره‌هاش بازه و از اون پنجره میبینم که زنی پشت میز نشسته. صورتش استخونی و خسته است. دستاش قرمز و خشن شده. از بس سوزن خورده تاول زده چون خیاطه. داره روی لباس بلند گلهای ساعتی سوزندوزی میکنه. لباس مال یکی از محبوب ترین ندیمه های ملک است و قرار اون لباس رو تو جشن باشکوه بعدی بپوشه. گوشه اون اتاق پسر کوچیکش بیماره و تو رخت خواب خوابیده. پسرش تب داره و دلش پرتقال میخواد. مادرش به جز آب رودخونه چیزی نداره که بهش بده. برای همینم بچه گریه میکنه. چلچله کوچولو، تو میتونی اون یاقوت سرخ دسته شمشیر منو ببری برای اون؟ پاهای من به این پایه مجسمه چسبیده و نمیتونم حرکت کنم. چلچله جواب داد: من عازم سفر مصر هستم. دوستام الان دارن روی رود نیل اینور اونور پر میزنن و با گلهای بزرگ نیلوفر آبی جیکوویک میکنن. به زودی شبا میرن تو آرامگاه فرعون میخوابن. خود فرعون هم تو تابوت نقاشی شدهشه. تو چلوار زردی بسته بندیش کردن. یه عالمه هم بهش ادویه‌جات زدن. دور گردنش یه زنجیر انداختن از سنگ یشم کمرنگ. دستاش مثل برگای چروکیده است. شاهزاده گفت: چلچله کوچولو، یه شب پیش من نمیمونی که پیک من بشی؟ اون پسرک خیلی تشنه است. مادرش هم خیلی غمگینه. چلچله جواب داد: گمون نکنم از پسرا خوشم بیاد. تابستون پارسال که دم رودخونه آشیون درست کرده بودم، 2 پسر بیادب، پسرای آسیابون، دائم به من سنگ میزدن. البته سنگشون هیچ وقت به من نخوردا، چون ما چلچله‌ها تو جا خالی دادن شهره شرق و غربیم. تازه من از خاندانی هستم که برای خودشون اسطوره فرزی و جا خالی دادنن. ولی خب کار اون پسرا بی احترامی به من بود. شاهزاده از غم چلچله ناراحت شد و چلچله گفت: اینجا خیلی سرده، ولی امشب و اینجا میمونم و پیکت میشم. شاهزاده خوشحال گفت: متشکرم چلچله کوچولو. و بعد چلچله آن یاقوت درشت را از دسته شمشیر شاهزاده کند، به منقار گرفت و پرید و از بالای شهر گذشت. از بالای کلیسای بزرگ هم گذشت که نقش فرشتگان را بر سنگ مرمرش کنده بودند. از قصر هم گذشت و صدای موسیقی جشن را شنید. دختر زیبایی با نامزدش روی بالکن آمدند و پسر به دختر گفت: ستاره ها رو ببین چقدر قشنگن. دختر گفت: آره قشنگن، راستش حواسم به لباس بلندمه که برای جشن بعدی امیدوارم آماده بشه. سفارش کردم روی دامنش گلهای ساعتی بدوزن، اما خیاط خیلی تنبله. چلچله از روی رودخانه گذشت و دید که بالای دکل کشتی‌ها فانوس آویختند. از بالای محله یهودیان گذشت. چند پیرمرد را دید که بر سر قیمت چیزی با یکدیگر چانه می‌زدند و پولها را با سکه‌های مسی وزن می‌کردند. سرانجام به خانه محقر رسید. پسرک تب کرده در رخت خواب این سو آن سو می‌شد و مادر پشت میز از خستگی خوابش برده بود. چلچله به داخل خانه رفت و یاقوت سرخ را کنار دست مادر روی میز گذاشت. بعد در اطراف رخت خواب پسرک شروع کرد به پر زدن و پیشانی او را خنک کردن. پسرک گفت: آخ چقدر خنک شدم، حتما داره حالم بهتر میشه، و غلطی زد و به خواب شیرینی فرو رفت. بعد چلچله برگشت و پرید تا به شاهزاده رسید و به او گفت که چه کرده است. سپس به خود گفت: خیلی عجیبه، هوا خیلی سرده اما حس میکنم گرم شدم. شاهزاده گفت: علتش اینه که کار نیکی انجام دادی. و چلچله کوچولو شروع کرد به فکر کردن و بعد خوابش برد. فکر کردن همیشه او را خواب‌آلود میکرد. صبح که شد رفت به رودخانه و حمام کرد.
پروفسور پرنده‌شناس که از بالای پل می‌گذشت چشمش به او افتاد و گفت چه پدیده نادری؟ چلچله تو زمستون؟ و مقاله مفصلی در این زمینه نوشت و برای روزنامه محلی فرستاد. مردم هم شروع کردند آن را برای هم گفتن و نقل قول کردن، ولی در آن مقاله لغت‌های قلمبه زیاد بود که خیلی ها معنیش را نمی‌فهمیدند. چلچله با خود گفت امشب میرم مصر. شور خاصی با این فکر به او دست داد. سری زد به همه مجسمه‌ها و یادمان‌های عمومی و مدت درازی روی هرم کلیسا نشست. هر جا که او میرفت گنجشک‌ها جیک جیک می‌کردند که عجب غریبه متشخصی، و چلچله از این تعریف‌ها خوشش می‌آمد. وقتی ماه درآمد پر زد و رفت پیش شاهزاده خوشحال. ویپاد اسپانسر این اپیزود یکی از بزرگترین چالش‌های وام گرفتن که پیدا کردن ضامن هست رو برامون برطرف کرده. شما با ویپاد که دیجیتال بانک پاسارگاده میتونید تو هر زمان و مکانی که بودید کاملا آنلاین بدون دردسر پیدا کردن ضامن از 1 تا 200 میلیون تومان تسهیلات بگیرید. با ویپاد فقط تسهیلات آنلاین تو جیبتون نیست. حسابای پس‌انداز، سرمایه‌گذاری، انتقال وجه، گردش حساب و یه عالم خدمت دیگر رو هم کاملا آنلاین میتونید تجربه کنید. برای استفاده از ویپاد هم فقط کافیه اپ ویپاد رو روی گوشیتون نصب کنید و به راحتی آب خوردن حسابتون رو افتتاح کنید. شما برای مصر امری دستوری چیزی ندارین؟ من دارم میرم اونجا. و شاهزاده گفت میشه یه شب دیگه هم بمونی؟ چلچله جواب داد آخه تو مصر منتظرمن. فردا رفقام میرن طرف آبشار دوم. اونجا یه اسب آبی وسط جنگلا میخوابه. ایزد ممنون هم تخت بزرگ سنگیش اونجاست. اون همه شب چشمش به ستاره هاست. وقتی ستاره صبح در میاد از خوشحالی فریاد میکشه و دیگه ساکت میمونه. ظهر که میشه شیرای زرد رنگ میان لب رودخونه آب بخورن. چشماشون عین زمرده. قرششون از قرش آبشارم قوی تره. شاهزاده گفت چلچله کوچولو، دورترها اون طرف شهر مرد جوانی رو در اتاق زیر بام میبینم. خم شده روی میزی که پر از کاغذه. توی لیوان روبروش یه دسته گل بنفشه پژمرده است. موهاش خرمایی و براقه، لباش به سرخی انار و چشمای درشت و آرزومندی هم داره. میخواد یه نمایشنامه رو برای کارگردان تئاتر تموم کنه، اما از بس سردش شده دیگه نمیتونه بنویسه. تو شومینش هیزمی نیست که گرمش کنه. گرسنگی هم طاقتشو تاق کرده. چلچله که واقعا خوشقلب بود جواب داد بسیار خوب، یه شب دیگه هم کنار تو میمونم. میخوای یاقوت سرخم برای اون ببرم؟ شاهزاده گفت افسوس که یاقوت سرخ دیگه ای ندارم. فقط این چشم‌ها برای من باقی مونده. اونها رو از یاقوت کبودی درست کردن که 1000 سال پیش از هندوستان آورده بودن. یکی از چشم‌ها رو بیار بیرون و ببر برای اون. اون پسر میتونه با فروختن این جواهر برای خودش هیزم بخره و نمایشنامه‌شو تموم کنه. چلچله گفت شاهزاده عزیز من نمیتونم چنین کاری بکنم و شروع کرد به گریه کردن. و شاهزاده گفت چلچله کوچولو فقط فرمان من رو اطاعت کن. چلچله چشم شاهزاده را بیرون آورد و به اتاق زیر بامی رفت که دانشجوی فقیر در آن بود. بسیار آسان میشد به درون رفت زیرا که سوراخی در سقف بود و چلچله از آن به درون پرید. مرد جوان سرش را در میان دستهایش گرفته بود و صدای به هم خوردن بالهای پرنده را نشنید. اما وقتی اطراف را نگاه کرد آن یاقوت کبود زیبا را روی بنفشه های پژمرده دید و فریاد زنان به خود گفت حتما یکی از طرفدارام که قدردان هنر منه این جواهر رو برام فرستاده. حالا میتونم نمایشنامه‌مو تموم کنم. و شادی همه وجودش را گرفت. صبح روز بعد چلچله به طرف بندر رفت و روی بادبان کشتی بزرگی نشست و ملاحان را تماشا کرد که صندوقهای بزرگ را از انبار کشتی با طناب به پایین میفرستادند و فریاد میزدند آهای مراقب باشین. ملاح کلمه‌ایه که هم‌معنی با ملوان، جاشو، ناخدا و کشتیبان. همزمان با اونها چلچله هم فریاد زد من میخوام برم مصر. اما هیچ کس به او توجهی نکرد و وقتی ماه درآمد به نزد شاهزاده خوشبخت رفت. فریاد زنان به شاهزاده گفت اومدم با شما خداحافظی کنم. و شاهزاده گفت چلچله کوچولو میشه یه شب دیگه هم پهلوی من بمونی؟ چلچله پاسخ داد زمستونه، برف سرد هم به زودی از راه میرسه.
اما تو مصر آفتاب داغ به نخل‌های سبز میتابه. سوسمارا تو گل میخوابن و از تنبلی فقط دور و برشون رو نگاه میکنن. همراهای من دارن تو معبد بعلبک آشیانه درست میکنن و کبوترای سفید و صورتی هم دارن تماشاشون میکنن و واسه هم بغبغو سر میدن. شاهزاده جون دیگه باید از پیشت برم، اما هیچ وقت فراموشت نمیکنم. بهار آینده که اومدم 2 جواهر خوشگل به جای اون 2 که بخشیدی برات میارم. یه یاقوت سرخ برات میارم، سرختر از نسترن، و یاقوت کبودی میارم، کبودتر از دریا. شاهزاده گفت تو میدون پایین ما یه دختریه که کبریت میفروشه. کبریتا از دستش افتاده توی جوی آب و خراب شده. اگه اون دختر امشب پولی به خونه نبره پدرش بدجوری کتکش میزنه. الانم داره گریه میکنه. نه کفشی به پا داره نه جوراب. کلاهی هم به سرش نیست. اون یکی چشم منو هم در بیار و ببر بده به اون. امیدوارم که دیگه پدرش کتکش نزنه. چلچله گفت من یه شب دیگه هم پیشت میمونم، اما نمیتونم اون چشم دیگه رو در بیارم چون که کور میشی. شاهزاده گفت چلچله فرمان منو اطاعت کن. و چلچله کوچولو چشم دیگر شاهزاده را هم کند و با آن به پایین شیرجه رفت. از کنار دختر کبریت فروش گذشت و جواهر را گذاشت کف دست دخترک. دخترک با خوشحالی فریاد زد چه شیشه رنگی خوشگلی، و خنده کنان به خانه دوید. بعد چلچله به نزد شاهزاده برگشت و به او گفت شاهزاده جون تو دیگه کور شدی، پس من دیگه همیشه پهلوت میمونم. شاهزاده بیچاره در جواب گفت نه چلچله کوچولو تو باید بری مصر. چلچله در پاسخ گفت نه من همیشه پهلوت میمونم، و کنار پای شاهزاده به خواب رفت. در سرتاسر روز بعد چلچله به شانه شاهزاده نشست و قصه ها برایش گفت از سرزمین های دوردستی که رفته بود. از لکلک ها برایش گفت که در کرانه نیل می ایستند و ماهی قرمز شکار می کنند. از ابوالهول برایش گفت که عمرش با عمر کره زمین برابر است و صحرانشین است و همه رازها را می داند. از بازرگانان برایش گفت که سلانه سلانه کنار شترهایشان می روند و تسبیح کهربا به دست دارند. از مار بزرگ سبز گفت که در نخل می خوابد و هر روز 20 کاهن به او کلوچه عسلی می دهند. و از کوتوله هایی گفت که با برگ های بزرگ پهن در دریاچه کشتیرانی می کنند و همیشه با پروانه ها در جنگند. شاهزاده به او گفت چلچله عزیز من داستانهای تعجب آوری برای من گفتی، اما تعجب آورتر از هر چیز رنجی است که مردها و زنها تحمل می کنند. هیچ رازی عجیبتر از فقر و فاقه و نداری آدمی نیست. ازت میخوام که اطراف شهر من پرواز کنی و ببینی که در اون چه میگذره. و چلچله بر فراز شهر بزرگ به پرواز درآمد و دید که داراها در خانه‌های زیبایشان شاد و سرخوشند و گداها جلوی خانه‌شان به التماس. به پسکوچه‌های تاریک پرواز کرد و رخ بیرنگ بچه‌های گرسنه را دید که با نومیدی به کوچه‌های سیاه نگاه می‌کنند. زیر طاق هلالی پل 2 پسر کنار هم خوابیده بودند تا از نفس یکدیگر گرم شوند. پسرها به یکدیگر گفتند خیلی گرسنه‌ایم. شبگردی به آن 2 نزدیک شد و گفت حق ندارید اینجا بخوابید، و آن 2 برخاستند و به میان باران رفتند. سپس چلچله برگشت و به شاهزاده گفت که چه دیده است. شاهزاده گفت تن من رو از طلا پوشوندن. طلاها رو برگ کن و به اونها بده. آدم‌ها همیشه فکر میکنن که طلا براشون شادی میاره. پوشش طلا را چلچله کوچک برگ کند و برد تا آنکه شاهزاده خوشحال کاملاً بیرونق و تیره شد. برگی را به دنبال برگ دیگر کند و برد برای ناداران. صورت بچه‌ها گلی‌تر شد و قهقه زدند و در خیابان‌ها به بازی پرداختند. بچه‌ها فریاد می‌زدند دیگه نون داریم. بعد برف آمد و بعد از برف یخبندان. خیابان‌ها طوری شد که انگار آنها را از نقره ساختند. از ناودان‌ها و گوشه خانه‌ها قندیل آویزان شد، مانند دشنه‌های بلند بلورین. هر کس با لباس خز بیرون می‌رفت و بچه‌ها کلاه‌های قرمز به سر می‌گذاشتند و روی یخ‌ها سرسره می‌کردند. چلچله کوچولو هر روز بیشتر از روز قبل سردش میشد، اما از پیش شاهزاده نمی رفت. علاقه بسیاری به اون پیدا کرده بود. از کنار نانوایی وقتی که نانوا حواسش نبود خورده نانهایی را بر می داشت و با به هم زدن بالهایش خودش را گرم می کرد. اما سرانجام فهمید که دارد می میرد. فقط آنقدر در تنش نیرو باقی مانده بود که یک بار دیگر پر بزند و روی شانه شاهزاده بنشیند و سپس تا آنجا که صدایش بیرون می آمد گفت
خداحافظ شاهزاده عزیز، اجازه میدی دستتو ببوسم؟ شاهزاده پاسخ داد: چلچل کوچولو، بسیار خوشحالم که بالاخره داری میری به مصر. تو بیش از اندازه اینجا موندی. چلچله در جواب گفت: اما من به مصر نمیرم، دارم میرم به خونه مرگم که برادر خوابه نیست؟ چلچله دستهای شاهزاده را بوسید و پایین کنار پایش افتاد و مرد. در آن لحظه صدای شکافتی از داخل مجسمه شنیده شد. گویی چیزی درون مجسمه شکست. حقیقت این بود که قلب سربی مجسمه درست به دو نیم شد. آن سال واقعاً سرما بسیار سخت بود. صبح روز بعد شهردار همراه با اعضای شورای شهر از میدان زیر مجسمه می‌گذشت. وقتی که به ستون بلند رسیدند، شهردار نگاهی به مجسمه انداخت و گفت: ای داد، چقدر چرک و آشغالی شده این شاهزاده خوشحال. اعضای انجمن شهر هم که همیشه موافق نظریات شهردار بودند گفتند: بله خیلی چرک و آشغالی شده. و بعد بالای ستون رفتند تا نگاه بهتری به آن کنند. شهردار گفت: آن یاقوت سرخ دسته شمشیرش افتاده، جواهرای چشمانش نیست، زرورقهای بدنش هم که کنده شده. در واقع فقط یک کمی بهتر از گداهاست. اعضای شورا تصدیق کردند: بله یک کمی بهتر از گداهاست. شهردار در ادامه گفت: نگاه کنید، یک پرنده مرده هم افتاده کنار پاش. فی‌الواقع باید طی اعلامیه‌ای به همه پرنده ها اخطار کنیم که حق ندارن بیان اینجا بمیرن. و منشی شهردار فوراً پیشنهاد جناب شهردار را یادداشت کرد. در نتیجه تندیس شاهزاده خوشحال را پایین کشیدند. استاد هنر در دانشگاه گفت: چون تندیس دیگر زیبا نبود، کارایی هم نداشت و تندیس را در کوره ذوب کردند و شهردار در جلسه مدیران کارخانه شرکت کرد تا تصمیم بگیرند با فلز آن چه بکنند. شهردار گفت: البته باید مجسمه دیگه جای اون بذاریم و این مجسمه خود منه. و اعضای شورای شهر کلام جناب شهردار را تکرار کردند و این مجسمه خود منه. و با هم به بگو مگو و مشاجره لفظی پرداختند. آخرین خبرهای واصله از ایشان حاکی است که مشاجرات لفظی آنان همچنان ادامه دارد. سرکارگر کارخانه ریختگری گفت: عجب چیز غریبیه. قلب سربی این مجسمه اصلاً تو کوره ذوب نمیشه. باز بندازیمش دور. و قلب سربی را روی کپه خاکی انداختند که چلچله مرده هم آنجا بود. خداوند به فرشتگان فرمود: از آن شهر 2 چیز ارزشمند برای من بیاورید. و فرشتگان جسد آن چلچله و قلب شاهزاده را به پیشگاهش بردند. خداوند بزرگ در آنها نگریست و گفت: انتخاب به جایی کردید. و به قدرت خود چلچله را زنده کرد تا از مرغان باغ بهشت باشد و همیشه بخواند. و شاهزاده خوشحال را نیز زنده کرد تا در بهشت همیشه تسبیح گوی او باشد. خب قصه شاهزاده خوشحال هم تموم شد. جالبه بدونید که از داستان شاهزاده خوشحال اقتباس‌های سینمایی و رادیویی و موسیقیایی بسیاری صورت گرفته. حالا فکر می‌کنید اسکار وایلد با این قصه می‌خواسته چه مضمونی رو بهمون انتقال بده؟ تو خیلی از نقدهای این داستان نوشتن که اسکار وایلد می‌خواسته بی صدا بگه که عشق یعنی از خودت بکاهی تا جهان اندکی روشن‌تر بشه. اما به نظرم این داستان یه نکته عمیق‌تر هم داره. اونم اینه که هم شاهزاده و هم پرستو به خاطر عشق و مهربونیشون از چشم دنیا میافتن. مردم شهر وقتی مجسمه زشت و بی زرق و برق میشه به جاش مجسمه شهردار رو میذارن. فکر میکنم این نقد تند و تیز اسکار وایلد به جامعه ظاهرگرا و بیروح زمان خودش بوده. جامعه‌ای که فقط زیبایی رو میپرسته، نه نیکی کردن رو. بعد شما دارید این رو از زبان کسی میشنوید که تو دوران خودش دندی بوده. حالا فکر کنم متوجه شدید چرا اینقدر دندی رو براتون باز کردم. یه تضاد جالبیه که به فکر وامون میداره. خوبه که به واسطه دونستن این چیزا سعی کنیم بیشتر به این مسائل فکر کنیم. خیلی خوب، خوشحال میشم تحلیلای شما رو هم از این قصه بخونم. هم میتونید تو کامنت‌های پادگیرا برامون بنویسید، هم میتونید به پیج اینستاگرام لالالند یا راوی پیغام بدید. اینم از این داستان. امیدوارم از شنیدنش لذت برده باشید. تو قصه بعدی منتظرتونم.